خب آقا ببین اینجا نوشته در پیدا کردن دزدیده شده، یعنی مالی که دزدیده میشه برای پیدا کردنش باید یه همچین، ببین اینو میگم، این که تو این کادر نوشته شده شما باید این رو یه کاغذ بنویسی، بعد میاد اینجا یه توضیحات داره. من اینو رو ویدیو میگیرم، خودت اسکرین کن بخون، اگه سر در آوردی نیاورده تو کامنت ها بگو، من برای توضیح بدم که چی کار باید بکنی. کامل سفرم بگیرم چون اینجا دوتا شاهد این پایین داره و این